درود بر شما. طاهری سفر هستم با اخبار امروز جمعه 4 مارت. مقامات انتظامی تاجیکستان به خویشاوندان 13 عضو بازداشت شده حزب نهضت اسلامی بار نخست اجازه دادند که با آنها ملاقات کنند. بلال زبیدالله فرزند زبیدالله رازق عضو ریاست این حزب ممنوع روز 4 مارت به رادیو آزادی گفت مادرش به عیادت پدرش به زندان رفت و او گفته است که احوالش خوب است و شکایت ندارد. به خویشاوندان حکمت الله سیف الله زاده، سید عمر حسینی و ظرفا رحمانی نیز اجازه دیدار دادند. مقامات انتظامی تاجیکستان ماه سپتامبر سال گذشته حزب نهضت اسلامی را طرحریز آشوب خونین به رهبری گنرال عبدالحلیم نظرزاده نامیدند و 13 عضو ریاست حزب را دستگیر کردند، ولی این افراد میگویند که گناه ندارند. در شهر دوشنبه بزرگترین شفاخانه در تاجیکستان مورد بهره برداری قرار گرفت. در شفاخانه استقلال که در محله 46 پایتخت جایگیر است امکان بستری کردن 650 بیمار وجود دارد و شفاخانه را با تمام تجهیزات معاصر تشخیص طبی مجهز کردند. و گفته مقامات در این شفاخانه یک آزمایشگاه آلمانی بیماری‌های سیرتی نصب شده است که در یک ساعت 96 عملیات انجام می‌دهد. بنیاد شفاخانه ماه اپریل سال 2013 شروع شد. امام علی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان در مراسم افتتاح شفاخانه شرکت کرده و از طبیبان خواسته است صادقانه کار کنند. دادگاه شهر دوشنبه 4 افسر تاجیک را برای جلب یک جوان بیمار به صف ارتش ملی جزا داد. دادرس دادگاه نظامی شهر روز 2 مارت عبدالکریم طالبوف، مطلوبه سمد و علا خوجیف مرادعلی سفرف را برای سالم نشان داده و به ارتش فرستادن امام‌الدین خالوی 21 ساله از 7 تا 10 هزار سامانی جریمه کرد. با گفته مفتشان با وجود آنکه این 4 افسر میدانستند امام‌الدین 21 ساله بیماری گرده دارد و نباید به خدمت برود، با سندهای ساخته او را به صف نیروهای مسلح فرستادند. بدن امام‌الدین ساکن روستای هایت ناحیه رشت در 10 روز اول خدمت ورم کرده است و او را از ارتش جواب دادند. زنان مهاجر تاجیک در روسیه میگویند رفتار یک دایه ازبکستانی که کودک روسی را وحشیانه کشت میتواند سبب ناباوری به دایه های تاجیک و یا حتی از کار راندن آنها شود. یک از این دایه ها روز 2 مارت به رادیو آزادی گفت بعد از این کشتار نگاهی بعضی از مردم تهجویی به آنها تغییر یافته است. این حادثه در محل به وقوع پیوسته است که من آنجا زندگی میکنم. برای آنها هر کی سیاه پوشیده و موی سیاه داشت منسوب به یک ملت دانسته می شود. خواه ارمنی است، گرجی است، ازبک است یا تاجیک، ما برای مردم تهجویی همه سیاه هستیم. گلچهره باباقلووا یک دایه ازبکستانی را روز 29 فوریه در نزد متروی اکتبرسکی پل در مسکو دستگیر کردند که در دست سر دخترکی 4 ساله روس را داشته و الله اکبر می گفت. گزارش کامل در این باره در وبسایت azadi.org. در تاجیکستان قروتاب سالهای اخیر به یکی از غذاهای سری استعمال تبدیل شده است و حالا در هر آشخانه و رستوران در دوشنبه این نوعی غذا را پیشنهاد می کنند. شیوه آماده کردن قروتاب در تاجیکستان یکسان است و این طعام ملی بیشتر در روستاها تهیه می شود و همکاران ما در ولایت ختلان برای از اول تا آخر نشان دادن روند آماده کردن قروتاب به یکی از روستاهای دوردست ناحیه خوابالینگ رفتند و ویدیوی جالبی آوردند. و این ویدیوی کامل در وبسایت رادیو آزادی، در صفحه ما در فیسبوک، توییتر و یوتیوب و هم زمینه رادیو آزادی برای تلفن های همراه.